شدت جنگ بالا بود و هر لحظه از سپاه دو طرف کاسته می شد. زمین لالگون شد، هوا نیلگون، برآمد همین موج دریای خون. دو سالار گفتند اگر همچنین بداریم گردان بر این دشت کین، شب تیره را کس نماند به جای، جز از چرخ گردان و گیهان خدای. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 35 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من اگر تمایل دارید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه تا فارسی زبانهای بیشتری با قصه های شاهنامه آشنا بشن. همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست از ما حمایت مالی بکنید. البته کاملا اختیاریه. بیش از این صحبت نمی کنم و دعوت میکنم از شما که اپیزود 35 یا جنگ 11 رخ رو، البته قسمت اولش رو بشنوید. جنگ بالا بود و هر لحظه از سپاه دو طرف کاسته میشد. زمین لالگون شد، هوا نیلگون، برآمد همین موج دریای خون. دو سالار گفتند اگر همچنین بداریم گردان بر این دشت کین، شب تیره را کس نماند به جای، جز از چرخ گردان و گیهان خدای. پیران وقتی جنگ رو این چنین دید، رو به لحاک و فرشید ورد کرد و گفت پشت سپاه رو به جنگاوران معتمد و رزم دیده بسپارید و هر کدومتون با گروهتون به سمت دیگه ای از میدان برید. به لحاک فرمود تا سوی کوه، برد لشکر خیش را هم گروه. همیدون سوی رود فرشید ورد، شود تا برآرد به خورشید گرد. گودرز پیر ما نگهبان، گودرز خود با سپاه، همی داشت هر سوز دشمن نگاه. حواسش به تحرکات پیران بود، برگشت تا ببینه کدوم یک از یلان ایران پشتش ایستادن. گرامی پسر شیر شرزه هژیر، به پشت پدر بود با تیغ و تیر. بفرمود تا شد به پشت سپاه، بر گیو گودرز لشکر پناه. پسرم همین حالا پیش گیو برو، بگو گروهایی رو به سمت رود و کوه بفرسته و کسی رو به جای خودش پشت سپاه بگذاره و پیش بیاد که پیران نقشه‌ای به سر داره. گیو تا پیغام پدر رو گرفت، پشت سپاه رو به فرهاد سپرد. گروهی رو با زنگی شاوران به سمت فرشید ورد فرستاد و گروهی رو هم به گرگین میلاد سپرد تا به سمت لحاک بره. گیو در آخر هم رو کرد به پسرش بیژن جوان و گفت که شیر مرد، توی شیر درنده روز نبرد. کنون شیر مردی به کار آیدت، که با دشمنان کارزار آیدت. از ایدر برو تا به قلب سپاه، ز پیران بدان جایگه کینه خواه. از ایشان نپرهیز و تن پیش دار، که آمد گه کینه در کارزار. که پشت همه شهر توران بدوست، چو روی تو بیند به درش پوست. اگر دست یابی برو کار بود، جهاندار و نیک اخترت یار بود. به یا ساید از رنج و سختی سپاه، شود شادمان جهاندار و شاه. شکسته شود پشت افراسیاب، پر از خون کند دل دو دیده پرا. پس گیو یلان ایرانی رو که میون لشکر بودن
یک به یک فراخوند تا به همراه بیژن جوان به سمت قلب سپاه توران به قصد پیران بتازند. سواران که بودند بر میسره بفرمود خواندن همه یک سره. گرازه برون آمد و گستهم، هجیر سپهدار و بیژن به هم. و از آنجا سوی قلب توران سپاه، گرانمایگان برگرفتند راه. به کردار گرگان به روز شکار، بران باد پایان عهد زهار. میان سپاه اندرون تاختند، ز کینه همی دل بپرداختند. رویین پسر پیران یک بار چشمش به گروهی از یلان ایرانی خورد که مثل برق و باد داشتن به سمت قلب لشکر توران میتاختن. چو رویین پیران ز پشت سپاه، به دیدان تکاپوی و گرد سیاه. بیامد به پشت سپاه بزرگ، ابا نامداران به کردار گرگ. بیفگند شمشیر هندی ز مشت، به نومیدی از جنگ بنمود پشت. گیو تا چشمش به پیران خورد، عنان اسب رو پیچید و به سمت پیران تاخت. با نیزه 4 یل تورانی که محافظ پیران بودن رو از پا در آورد. پیران هم تا نزدیک شدن گیو رو دید، کمانش رو زه کرد و به سمت گیو پهلوان تیر باریدن رو آغاز کرد. سپر بر سر آورد گیو سترگ، به نیزه در آمد به کردار گرگ. گیو که سپر رو به سر گرفته بود، اسب میتاخت به سمت قلب سپاه توران. اما وقتی خواست به پیران نزدیک بشه، فروماند اسبش همیدون به جای. از آنجا که بود پیش ننهاد پای. بجوشید بگشاد لبراز بند، به نفرین دژخیم دیو نژند. بیفگند نیزه کمان برگرفت، یکی درقه کرگ بر سر گرفت. وقت با پیران یار بود و با فروماندن اسب گیو از حرکت، پیران از اون مهلکه به در رفت. با فرارسیدن شب آواز کوسها دمیده شد و 2 سپاه به سمت اردوهاشون برگشتن. شبنگام گیو پیش گودرز پدرش رفت. پدر، من امروز به صف دشمن ساختم، اما همین که به پیران رسیدم اسبم از حرکت باز موند. من در خشم و شگفت بودم که بیژن گفتی کیخسرو رو یاد من انداخت. این که پیران به دست من کشته نمیشه. پدر، پیران به دست تو از این دنیا میره. پسرم، مرگ پیران به دست من خواهد بود. من به یاری یزدان کین 70 پسرم رو از اون خواهم گرفت. سحر که سر زد، یلان ایران به نزد سالار سپاه اومدن. گودرز به اونها گفت: ای یلان و ناموران، سپاس جهان آفرین رو که جنگ تا الان به کام ما بوده. من در این دنیا شگفتی های زیادی دیدم. ضحاک بیدادگر با بیداد این سرزمین رو گرفت، ولی در نهایت فریدون اون اهریمن رو نابود کرد. فریدون فرخ شه دادگر، ببستن در آن پادشاهی کمر. همی بند اهرمنی برگشاد، به یاراست گیتی سراسر بداد. بدخویی ضحاک بعد از اون به افراسیاب رسید که از راه عدل و داد برگشت و در سراسر ایران تخم کینه کاشت. بعد از به ایران اومدن کیخسرو چند بار پیران رو به جنگ با ایران فرستاده و پسرانم رو پیش چشمم کشته. حالا پیران که جنگ رو به سود توران نمیبینه، به دنبال چاره‌ای تا سپاه دیگه افراسیاب برسه. اون سران و ناموران ما رو به جنگ تن به تن فراخونده. اما اگر ما در این کار سستی کنیم، بهانه‌ای به دستش میدیم تا از این جنگ برگرده. دیگه جای برگشتن از این جنگ نیست. این جنگ یک بار برای همیشه باید به نتیجه برسه. پس من از سمت شما این پیشنهاد رو پذیرفتم و خودم هم آماده جنگ تن به تن با پیرانم. از آن نامداران براریم گرد، بدانگه که سازد همی او نبرد. که کس در جهان جاودانه نماند، به گیتی به ما جز فسانه نماند. همان نام باید که ماند بلند، چون مرگ افکند سوی ما بر کمند.
همه پهلوان‌های ایرانی اعلام آمادگی برای جنگ تن به تن کردند. پس گودرز به آرایش دوباره سپاه پرداخت و گفت اگر در جنگ تن به تن کشته شدیم شما در جنگیدن عجله نکنید که رستم در راهه و تا 3 روز دیگه به اینجا میرسه. چپ لشکرش جای روحام گرد به فرهاد خورشید پیکر سپرد. سوی راست جای فریبرز بود، به کتماره قار نان داد زود. به شیدوش فرمود که ای پور من، به هر کار شایسته دستور من. تو با کاویانی درفش و سپاه، برو پشت لشکر تو باش و پناه. بفرمود پس گستهم را که شو، سپه را تو باشین زمان پیش رو. تو را بود باید به سالارگاه، نگهدار بیدار پشت سپاه. در سمت دیگه میدان اما سپاه توران بعد از شکست روز قبل همه خشمگین و ماتم زده بودند. پیران سران لشکرش رو فراخوند و گفت کی کار دیده جوان، همه سوده رزم پیر و جوان. شما را به نزدیک افراسیاب، شمای بزرگی و جاه است و آب. به پیروزی و فرهی کامتان، به گیتی پراکنده شد نامتان. به یک رزم کامت شما را شکست، کشیدید یک سرز پیکار دست. با یک شکست کامتون تلخ شد. این رو بدونید که اگر در این جنگ سستی کنید، فردا دلاوران ایران یک تن از ما رو زنده نمیذارن. حالا بیم و ناامیدی رو دور کنید و کمر به رزم ببندید. من با گودرز پیمان کردم که لشکر آسوده بمانن و ما یلان تن به تن بجنگیم. سپیده که سر زد، نامداران تورانی کمان به بازو گذاشتن و وارد رزمگاه شدن. پیران 2 برادر خودش لحاک و فرشیدورد رو به نگهبانی لشکر گذاشت و سفارش کرد اگر بخت رو برگشته دیدید هرگز به سمت میدان نیایید. به سمت توران اسب بتازید و پشت سرتون رو هم نگاه نکنید که از این تخمه ویسگان کس نماند. همه کشته شد جز شما بس نماند. گرفتند مر یکدیگر را کنار، به درد جگر برگسستند زار. 2 گروه توران و ایران روبروی هم قرار گرفتند. برای هر سوار از توران 1 دلاور از سمت ایران بود. 10 سوار از ایران و 10 سوار از توران به همراه گودرز و پیران 11 رخ در برابر 11 رخ. گیو از قبل حریف روبروش رو مشخص کرده بود. گروه زره کشنده سیاوش. حالا روز تسویه بود و گیو با مشتی گره کرده منتظر کینخواهی. این شاید پایانی بر سری جنگ‌های خونخواهی سیاوش باشه. اما داستان جنگ تن به تن این دلاوران رو در قسمت بعدی از جنگ 11 رخ میشنویم. پس اپیزود بعدی رو از دست ندید که سراسرش هیجانه. این بود اپیزود 35 روایت شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. برای دنبال کردن آخرین اخبار پادکست حتما ما رو با آدرس داستامینوفن به فارسی و انگلیسی در اینستاگرام و توییتر دنبال کنید. اپیزود بعدی رو از دست ندید، چرا که فوق‌العاده اپیزود هیجانی رو در پی خواهیم داشت. تا قصه دیگه، خدا نگهدارتون.